شکره در دمای محیط رو به کاسه ای اضافه کنید. شکر رو اضافه کرده و مواد رو انقدر با همزن بزنید تا کاملا یک دست و نرم بشه. تخم مرغ رو اضافه کنید و کاملا مخلوط کنید. وانیل رو اضافه کنید. پودر دارچین رو اضافه کنید و مواد رو مخلوط کنید. بیکینگ پودر رو اضافه کنید. آرد رو اضافه کنید. شیر رو اضافه کنید و مواد رو کاملا مخلوط کنید. گردوی خرد شده را اضافه کنید و با لیستک کاملا مخلوط کنید. مایه کیک رو به ظرف کیک منتقل بکنید. برای اینکه ته کیک به ظرف و قالب کیک نچسبه، ویدیویی رو که در بالا میبینید مشاهده بکنید و متدش رو میتونید یاد بگیرید. روی کیک رو صاف بکنید و کیک رو به فر 180 درجه سانتیگراد برای 25 تا 30 دقیقه منتقل بکنید. اجازه بدید کیک خنک بشه و با پودر قند و پودر دارچین میتونید روی کیک رو تزیین بکنید. این کیک برای قهوه و چای برای روزهای زمستانی بسیار عالی و مناسب هستش.